این قطعه‌ای که دارید می‌بینید بهش میگن کمپرسور. همتونم دیدیدش، همتون. خب نکته مهم چیه؟ همه جوره تو بخوای رطوبت هوا رو بگیری بیاد توی دل این مخزن، باز یه چیزایی هستش که میتونه آسیب بزنه به کمپرسورت. الان میخوام یه قطعه رو بهت معرفی کنم که کامل پوشش بده نقاط ضعف و رطوبتی که میتونه از هر سوراخ سنبه‌ای وارد سیستمت بشه. قبل اینکه ویدیو رو شروع کنیم همین الان لایک کن و سابسکرایب به کانال یوتیوب رو انجام بده. دمت گرم. و توی کامنت ها بنویس که تا حالا شده آقا انقدر حجم رطوبت زیاد باشه که تا آقا واحد مراقبت هم گذاشتی باز رطوبت توی سیستمت ببینی، یا بازدهی کمپرسورت کم شده. هیچ مشکلی نداره. الان میخوام راه حلش رو بهت بگم، اما این کاری که گفتم رو انجام بده، یعنی سابسکرایب و کامنت بذار برای ما. بریم شروع کنیم. وقتی صحبت از رطوبت میشه آقا ما داریم راجع به این کمپرسور صحبت میکنیم. به هر روشی، آقا اسکرو باشه، پیستونی باشه، یخچالی باشه، هر مدلی به یه روشی هواسازی رو انجام میده. داریم صحبت هوا میکنیم، اوکی؟ هوایی که همه جا هست اما توش رطوبت دیگه. ریه های ما 20 دفعه گفتم تجربی هم باز کردیم یه چیزایی ما که آقا رطوبت داره، اما این رطوبت سمه برای هر سیستمی و هر هوای فشرده‌ای، اوکی؟ حالا این رطوبت رو ما اومدیم یه سری راهکارا توضیح دادیم توی ویدیوهای قبلی که میتونیم بگیریم، مثل واحد مراقبت ها که آقا میاد فیلتر داره رطوبت هوا رو میگیره برامون. اما این برای بعد کمپرسوره. خود این بنده خدا که هواسازی میکنه فیلتری نداره که، یعنی این رطوبت هوای هی جمع میشه این تو، هی جمع میشه این تو، جمع میشه این تو و در نهایت فکر کن تا اینجا آب میشه تو دل کمپرسور. این آب به مرور وارد سیستم میشه دیگه و هر چی که آب بیشتر بشه مخزن اون مثلا 250 لیتری باشه 200 لیتر هوای فشرده توش جا میگیره، بقیهش آبه. پس هم بازدهیش میاد پایینتر، همین رطوبت کم کم بیشتر وارد سیستم ما میشه، حالا پنوماتیک باشه یا هر سیستم دیگه ای. چطوری میتونم این رطوبت رو بگیرم؟ هان واسه چی؟ حالا نکته مهمی که هست، علاوه بر این ما یه دونه اینجا چی داریم؟ پشت این پرشرمون یه دونه سوپاپ داریم، درسته؟ که اگه قطع نکردیم پرشره تحت هر شرایطی اینجا یه دونه سوپاپ داریم، اوکی؟ اگه تحت هر شرایطی این پرشرمون قطع نکرد اون سوپاپ اینو نجات میده. اما باز اگه سوپاپ هم عمل نکرد ما با استفاده از یه دونه شیری که جلوتر میخوام بهتون بگم میتونیم علاوه بر رطوبت آبی که جمع شده توی دل مخزن رو بگیریم، هم میتونیم جلوگیری کنیم از سوراخ شدن مخزن. اگه این سوراخ بشه شما کمپرسورتو باید بندازی بره و هیچی نشه، اون قطرات و ناخالصی هایی که هست آسیب میزنه به کارگر عزیزی که داره با این کار میکنه، یا من نوعی چشم من در میاد آسیب میزنه. این بهتره که چه اتفاقی میفته؟ علاوه بر هزینه مالی خسارت جانی هم داره به همین راحتی. پس یه قطعه‌ای که میخوام معرفی کنم فکر کنم تا حالا حدس زدی، کاورم که دیدی چیه. اگه نگاه کنی برای این کار کمپرسور خودش یه راهی به ما داده، یه چراغی روشن کرده. کف کمپرسور رو نگاه کن، اینجا چی داریم ما؟ یه پیچ داریم، میبینی؟ من این شیلنگه رو بزنم کنار، اینو نگاه کن، یه دونه اتصال بستم من، اما این جای همینه، یه چیزی برای تخلیه این بنده خدا که نفس بکشه کمپرسورم دیگه. اومدم یه دونه اتصال بستم، اومدم جلوتر میرسم به این آقا، یا ابوالفضل که نیفته، یه دونه اتو درین دارم، یعنی تخلیه اتومات اگه فارسیشو بخوام بهت بگم. خوراک کمپرسورها، یعنی 80% جاها که جلوترم میگم اون 20% چیه، ولی 80% برای کمپرسورها استفاده میشه. شیرهای تایمردار بهش میگن یا اتو درین. تایمرشو خوب نگاه کن، جلوتر تستش میکنیم کامل ببینی. اما این قطعه‌ای که شما دارید الان نگاه میکنید بهش میگن شیر تایمردار، شیر برقی تایمردار. این سوکتشه، این هم تایمرشه. به جز این یه شیر دو، یه ورود یه خروج. اینو نگاه کن، میبینی؟ یه ورود یه خروج، یعنی هیچ چیز خاصی نیست. اینم بوبینشه، یه شیر برقی دوه. اما این تایمره یکم کار متفاوت کرده. حالا چرا تایمر گذاشتن؟ ببین این آبی که این تو جمع میشه اگه به صورت دستی باشه مثلا این تو روز قراره چقدر کار کنه؟ 20 ساعت کار کنه از 24 ساعت. اگه قراره اینقدر کار کنه من یکی بذارم اینجا هی شیر آب رو باز کنه ببنده، باز کنه ببنده، نمیشه که. باید فکرمون کار کنه. میایم یه دونه شیر تایمردار میذاریم اینجا.
تنظیمش میکنیم. حالا جلوترم تنظیمش رو بهتون یاد میدم. توی مثلا میگم آقا شما هر 1 ساعت فکر کن توی مثلا یه جای شرجیه تو کیشه، آقا هر 1 ساعت برای من تخلیه کن به مدت 5 ثانیه شیر رو باز کن اتومات، این رطوبت و آب و هوای اضافی تخلیهش بیاد بیرون به همین راحتی. اما روش نصب داره، تست داره، کاربرد داره، همه اینا رو الان جلوتر میخوایم بررسی کنیم. بریم با ساختارش شروع کنیم که آقا از چی تشکیل شده. گفتم یه شیر دودو داریم که علاوه بر بوبین قبل اینکه فرمان به قطع یا وصل شیرمون بده یه تایمر داریم که بتونیم توی تایمای مختلف کار بکشیم از کمپرسورمون و این رطوبت زیادتر نشه، خصوصا توی جاهایی که به کوب قرار کمپرسورمون کار کنه. حالا چطوریه؟ ببین به صورت دستی اگه باشه ما از این زیر یه دونه شیر دستی بذاریم راحت باز میکنیم میاد بیرون. اما گفتم وقتی چندین و چند بار با دقت‌های زیاد قرار انجام بشه ما باید برقیش بکنیم این کارو. اما برقی هم هر وقت جریان برقی بیاد باز میکنه. پس یه دونه تایمر میذاریم که کارشو تشکیل بده. پس 3 تا عضو شد. یه شیر برقی اینجا داریم ما، یه بدنه داریم و یک تایمری که به ما نشون میده که توی چه تایمی دلمون میخواد که این الان راهو باز کنه و این رطوبت و هوای از این طریق خارج بشه بیاد پایین. صحبت تایمرش شد. این تایمر خوب نگاه کن. چی داریم روش؟ یه آن آف داریم که نشون میده وقتی برق بیاد الان روشنه داره کار میکنه یا قطع. خب اکثر مواقع روی آفه. یه دونه سکند داریم، یه دونه مینت داریم. یعنی چی؟ دقیقه و ثانیه. حالا کدومش اصلا چیه؟ اینا ترکیبش چی به چیه؟ سمت چپیه رو اگه نگاه کنیم مقدار زمانیه که جریان برق میرسه به این شیر و باز میشه. مثلا میگم الان چی داریم؟ 2 4 6 8 و نیم ثانیه. درسته 10 ثانیه هم داریم. من اینو الان گذاشتم روی 4. میبینی؟ این اومده روی 4. یعنی زمانی که برسه تایم مثلا توی این بعدی که توضیح میدم 4 ثانیه، یعنی 1001 1002 1003 1004 تایمیه که اون رطوبت و هوای تخلیه میشه دوباره قطع میشه. این شد. دومیه چیه؟ مینتس نوشته. یعنی چی؟ از نیم دقیقه داره 9 دقیقه 18 27 36 و 45 دقیقه. من اینو میام خوب نه خوب میارم میچرخونمش میذارم روی 45 دقیقه. 45 دقیقه یه بار 4 ثانیه فضا میده که رطوبت خارج شه. تموم شد و رفت. ماکسیموم کارمون اینه و این تنظیم تایمر. حالا برو خودت نگاه کن دیگه ببین چجوری میتونیم بذاریم که 36 دقیقه بذاریم، 27 دقیقه بذاریم، نمیدونم این یکی رو چی آقا 2 ثانیه بسه بیارم بذارم رو 10 ثانیه 6 ثانیه اینطوری تنظیمش میکنم. حالا تستش کنیم. خب الان این کمپرسورمون آقا رطوبت جمع شده. حالا ما اینو به شکل خیلی مرتبی تخلیه کردیم رطوبتشو، اما هوای فشرده نشون میده که رطوبت به چه روشی داره خالی میشه. روش نصبش رو نگاه کن. اول ما اینجا چون فضای کمی داریم این کمپرسور رو به صورت خوابیده از اومدیم یه دونه اتصال مستقیم زدیم، یه شیلنگ خروجی گرفتیم ازش، اومده رسیده به شیرمون، 2 تا اتصال زدیم، اینم زدیم اینجا. در نهایت هوا از اینجا تخلیه میشه. حالا مسیرش رو بهت نشون میدم برای تستش. یا کن 2 تا سیم گرفتم، سوکتش خیلی راحت مثل شیر برقی، مثل هر چیزی که سوکت داره، مثل هیدرولیکش، مثل پنوماتیکش. حالا این برقه اومده رفته توی سرایی. اوکی من بیام این ور قرار بگیرم، میخوام جریان برق رو بیارم توی تایمرم. خوب نگاه کن. دیدی؟ آف شد. چند ثانیه کار کرد برای من؟ 4 ثانیه. حالا دقیقمون رو چنده؟ رو 45 دقیقه. حالا 45 دقیقه دیگه بشین نگاه کن ببینین دوباره روشن میشه. برای اینکه بهتر اینو متوجه بشید من تایمشو عوض میکنم. این اگه نیفته با یه مشقت خاصی. خب بذارید خاموشش کنم. میایم روی ثانیه رو میاریم کمتر میکنیم آقا 2.5 ثانیه، نه 2 ثانیه. تایم شما هم گرفته نشه. اینم میاریم روی کجا؟ نیم دقیقه. یعنی چی؟ یعنی 30 ثانیه. دوباره استارتش میزنیم.
2.5 ثانیه قطع کردی یا پیغمبر. خب حالا منتظریم تا دوباره استارت بشه ببینیم حرفی که زدیم درسته، یعنی روی نیم دقیقه. البته این تأخیر داره ها، مثلا میگم 2.5ش پروفشنال نیست تو بگی 2.5 این کار رو انجام میده، شاید 3 و مثلا 10 ثانیه اینا کار میکنه، اما به طور کلی این اتفاق میفته. الان چراغ آفه درسته؟ اینم وقتی که بیاد چراغ شیفت میشه روی قسمت آن که نشون بده داره این کارو انجام میده. دیدی؟ بدون اینکه دکمه‌ای بزنم اومد روی این. چرا؟ این چون روی نصف دقیقه تنظیم شده. حالا چطوری کار میکنه؟ شیر یه طرفه تقریبا میشه بهش گفت، دو دیگه، یه ورود یه خروج. از اینجا بذار من اینو درارم دیگه، با اون کاری نداریم که. اینو بذاریم پایین، اینو نگاه کن خوب. الان اینجا شده ورودمون درسته؟ از اینجا یه راه بهش دادیم که تخلیه کنه هوا رو و مهمتر از همه رطوبتی رو که بعد این مدتی جمع میشه اومده از اینجا تخلیه میشه. نگاه کن من یه دونه شیلنگ زدم سر راهش، میبینی؟ این شد شیلنگه. حالا شیلنگه اینجا خالی میشه میاد بیرون. شما باید یک لوله کشی انجام بدید که این رطوبته بیاد جمع شه، کف کارگاهتون نریزه. باید بریزه توی یه جای مشخص دیگه، توی یه مخزن، یه جای تمیزی براش تعبیه کنی. حالا ویژگی های اینو بذار بهت بگم. من یه چرخ بزنم پیچیدم، یه پای عوض ریز. خب من برگردم سر جای خودم. این توضیح تمام و کمالی بود از اتودرین یا شیر تایمر دار. من برای تخلیه رطوبت این میتونستم شیر دستی بذارم درسته؟ خدا اینو نگاه کن، میتونستم یه دونه همچین چیزی بذارم، اینو باز کنم، نکن الان اینو بیام دوباره ببندم، تموم شد رفت. خب اما میگم دستی خطا داره و یه نفر رو باید درگیر بذاری برای یه دونه کمپرسور. خب با عقل جور در نمیاد. پس میام یه دونه برقیشو میذارم، نه برقی معمولی، با یک تایمر، یه هزینه خیلی کم. با این شیر شما میتونی رطوبت کمپرسورتو بگیری. قطعاً 70% مشتریای خود ما که از ما کمپرسور گرفتن و شما که دارید این ویدیو رو میبینید کمپرسورتون نداره از اینا، پس قطعاً از ما هم نخریدید، یه دونه از اینا بخرید، چون هم حجم مخزنتون گرفته میشه، هم مهمتر از همه شما اگه از اینا نداشته باشی طول عمر کمپرسورت میاد پایینتر. هم برای جلوگیری از ترکیدن این هوا استفاده میشه، هم برای چی؟ برای حفاظت از کمپرسورت. حالا میمونه یکی دو تا نکته دیگه. حالا نکته مهم چیه؟ ببین این کمپرسور رو شما داری الان اینطوری، از مدلای مال من باشه که اینجا داری، نمیدونم ایستاده باشه، هر مدلی باشه. شما اگه بخوای اینو نصب کنی، این اتودرینو اگه حالت عادی بذاری که به این تایمر فشار میاد، وزنه نگاه کن چقدر ارتفاعشه، به ترکون 5 سانت هم نمیشه. خب میزنه اینو میشکونه و جای بازی نداره اصلا. یا باید یه انشعاب بگیری، یه شیلنگ بزنی، یه لوله بزنی، فرقی هم نمیکنه، رطوبت هوایی بیاد بیرون. اوکی، روش نصبش هم اینطوری نیست، چون حالت عادی این تو پر رطوبته و برای اینکه رطوبت نیاد بیرون، اون مایع زنگ زده‌ای که ترکیب شده با هوا از اینجا نیاد بیرون، شما اینو باید بخوابونی، اینو کامل دمر میکنی. دمر آره دیگه، به پهلو میخوابونی. و حالا از این قسمت یهو نکش، از اینجا نگاه کن هواشو. یه دقیقه اینجا رو آقا امیر بگیر، رطوبت رو اینجا بهتر نشون میده خودشو. اینو نگاه کن، اینو میبینی؟ این رطوبتیه که دارم ازش صحبت میکنم. این رطوبت رو باید بگیری تو. آقا هواشو تخلیه کن، بیار برسون روی زیر یه بار دو بار، اینطوری صدای خسته شد. نگاه کن بیاد پایین. اینطوری که شد شما راحت میتونی این پیچ پایینشو در بیاری دیگه، هوایی نمیاد، آتشقاله نمیره تو چشت. اینو داشتم میگفتم، میتونی اینو نصب کنی. مطمئن شو حتما از نوار تفلون استفاده کن و با آچار سفتش کن که آقا نشتی نداشته باشه.
موقعی هم که روشنه عزیز دل من اینو نزن توی کمپرسوره. این بنده خدایی داره کار میکنه، این داره تخلیه میکنه، این کار میکنه، این تخلیه میکنه. خب پس نکته مهم چیه؟ همیشه اینو خاموش کن، بعد این روالی که گفتم رو انجام بده که آقا به امید خدای کمپرسور 1 سال کار کردت بشه 2 سال کار کرد. همین نکاتی که زنده میذاره. این تو و الا رطوبتشو باید بگیری. اگه میخوای یه محصول خوب برات کار کنه باید برسی بهش دیگه. اینم روش رسیدن به این. اگه خوشت اومده این ویدیو کاربردی بود برات انصافا، لایک کن و سابسکرایب کانال یوتیوبم یادت نره. دمتون گرم. خدا نگهدار.